دستا به اندازه عرض شونه باز، سر رو جلوتر از دست‌ها روی زمین میذاریم به طوری که یه مثلث تشکیل بده. کمر نباید پایین باشه. تا جایی که میتونیم کمر رو میاریم روی سر. اگر براتون سخت پا رو از زمین جدا کنید، از آرنجا به عنوان تکیه‌گاه استفاده کنید. به این صورت که زانوتون رو کاملا خم کنید و کشکک زانو رو پشت آرنج یا همون پشت بازوتون تکیه بدید. و در آخر با فشار دادن دستاتون به زمین میتونید پاتون رو از تکیه‌گاه جدا کنید. توی این مرحله بدون قرار دادن دست‌ها سعی می‌کنیم این کار رو انجام بدیم، به طوری که بدنتون رو به سمت پشت تکیه داده تا جایی که پاها از زمین جدا بشه. این نکته رو حتما یادتون باشه که نباید پاها خیلی نزدیک زمین باشن یا خیلی عمودی نگه دارید. به صورت صندلی میشینید و یک کمی قوز میکنید. اگر موارد قبل رو رعایت کرده باشید، حالا آماده هستید که هد اسپین بزنید. هد اسپین شامل 2 بخش ساده است: 1 چرخش کمر، 2 چرخش دستا و سر و تعادل گرفتن با دستاتون. و در آخر باید بگم توی تمرین این حرکت باید صبور باشید و به صورت مداوم تمریناتون رو داشته باشید. موفق باشید.